ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. شنونده های عزیز، با توجه شما خوانش بدیعی از روی داستان‌های گرشاسب‌نامه اسدی طوسی در قرائت هنرپیشه شاهمراد ایوبوف. گفتار 32. خبر یافتن فریدون از آمدن نریمان. از این مژده چون آگهی یافت شاه، برافراخت از ما برتر کلاه. 1000 اسب بالای زرینه ساز، فرستاد با لشکر از پیشتاز. 2 ره پیل 300 چو دریا به جوش، زبرگستواندار و از دیر پوش. زی صندوق پیلان خروشنده نای، گریوان شد از زنگی طبل و درای. 200 پیل در دیبه رنگ رنگ، زبرشان درفشی دلیران جنگ. همه پیل بانان به زرین کمر، زی دور تاجشان گوشوار از گوهر. پلنگان به زنجیر زرین بند، همان گرگ و شیر ژیان در کمند. شد آمول بهشت نو آراسته، درم ریز و دیبا فشان خواسته. 3 منزل سپه داده زی راه روی، 2 رویه زده صف به کرداری کوی. تبیره زنان پیش و بازیگران، سران می دهنده بر یکدیگران. سپر در سپر گیل مشکین کله، خروشان همه چون هژبری یله. درنگین سپرها چنان بود زمین، کجا چرخ در چرخ دیبای چین. همه مردم شهر به راه و راه، زده صف به دیدار فغفور شاه. ترازیده بر پیل او رنگ اوی، ز گوهر گرفته جهان رنگ اوی. یکی چتری طاووس رنگ از برش، ابر سر ز یاقوت و دور افسرش. بر درگه شه چو آمد فراز، چنان کش همی دید شاه از فراز. ز پیل ژیان آوریدند زیر، زمان بیماندند بر جای دیر. ببردند ز کاخ شاهی بلند، نهادند بر پایش از زر بند. فریدون نیاورد از او هیچ یاد، نپرسیدش از بون نه امید داد. برش نیز 1 هفته نگذاشت کس، به بادا فرحش بعد همین کرد بس. نریمان بر شه شد از گرد راه، گرفت آفرین داد نامه به شاه. نخست از نثار آنچه بود پیش برد، پس آنگه دیگر هدیه ها برشمرد. به 1 هفته در 700 بار شش، بود از پیش شه مردمی بارکش. همه گفت چون کشوری چین که دید، که چندان شگفت از وی آمد پدید. نه در گنج ماند و نه در کاخ جای، نه در باغ و ایوان و نه در سرای. کشنده ستوه مانده به پا و پی، شمارنده از رنج خون گشته خی. از آن پس نریمان به پای ایستاد، فرو بست دست و زبان برگشاد. به بوسه نشان کرد مر خاک را، گرفت آفرین خسروی پاک را. ز فغفور آرایش کشورش، سخن راند و از گنج و از لشکرش. که شاه سزا افسر و گاه را، ندیدم چو او جز شهنشاه را. اگر بر خیرت خیره بیداد کرد، بودش گنج و رنجش همه باد کرد. نپیچد شه از مردمی رای خیش، فرستادش دلخوش سوی جای خیش. نباید بود ایمن به بخت ارچه چیر، که دولت نمانده است یک جای دیر. که داند که این چرخ ددساز چیست، نهانیش با هر کسی راز چیست.
برنج است آن کش هنرما مه است، نکوکاری و نیکنامی به است. که ماند نکونامی در بجای، بود با تو نیکی به دیگر سرای. شمر یافتر زندگانی تو آن، که نکنی نکویی و داری توان. بود دوری از بد رهی بخردی، بهی نیکی و دوریت از بدی. و تلخی چو زهر است خشم از گزند، ولیکن چو خوردیش نوش است و قند. ببخشید شه زان سخنها و گفت، بزرگی فغفور نتوان نهفت. ورا این بزرگیش بیراه کرد، که با ما بکین دست در ماه کرد. از این نیست بادا فرح اکنونش بیش، که یک هفته شد تا نخواندمش پیش. ببر خلعت و بند بردار از اوی، به پوزیش دلک پاک از اندوه بشوی. بگویش گناه است تو آمد نخوست، که فرمان ما داشتی خار و سوست. کمان گاهی ضحاک بنداختی، چو گاهی من آمد بزه ساختی. من این بد مکافاتی آن ساختم، نزان کرجی تو شاه نشناختم. کنون بودنی بود مندش هیج، امیدی بهی دار و رامیش بسیج. مر این خانه را خانه خیش دان، مرا هرچی بیگانه از خیش دان. به تو گر بدی کردم از آزمون، به هر بد کنم صد نکویی فزون. زیدوداری تو شرم دارم همی، بدین کرده ها پوزش آرم همی. زخاری و رنجیت که آمد مشیب، که گیتی چونین است بالا و شیب. سپهری روان با کسی رام نیست، زنیکو بدی ماش آرام نیست. چو پرنده مرغ است فرونده بخت، جهان باغ و ماه و سراسر درخت. به باغ اندرون مرغ پراند ز جای، نشیند بر آن شاخ کایدش رای. برام باش فردا که هر دو به کام، نشینیم یک جا و گیریم جام. نریمان شد و برد خلعت پگاه، بپوشید و شاه شد فغفور شاه. گرفت آفرین پوش را داد خم، ز شادی به چشم اندر آورد نم. چو شاهی فروزندگان از سپیر، ز پیروزگون تخت خود دید چهر. فریدون پگه کرد سوی پسیج، کز آن سان نبود دیده فغفور هیچ. به گلشن گهی کز دو سو داشت در، نمودند دیدار با یکدیگر. ز هر در آمد یکی تازی جای، نبرخاست باید یکی را به پای. به بر یکدیگر را گرفتند شاد، به پوزیش سخن چند کردند یاد. نخستین گرفتند بر خوان نشست، پس آنگه به بیگماز بردند دست. نشستنگه بود ایوان چهار، ز هر گونه آراسته چون بهار. میان اندرون خانه رنگ رنگ، زمینا گلی او ز بیجاده سنگ. همه بومش از صندل و چوبی عود، بدو اندر از زر 300 عمود. معلق بدو 400 کنگره، ز جزع و بلور و گوهر یکسره. بساطش سراسر زبرجد نگار، همه شفشه زر بود پود و تار. ابر پیشگه تختی از لاجورد، گوهر در گوهر ساخته سرخ و زرد. 200 طاس پورانبر از پیش تخت، زده در میانشان ز مرجان درخت. ز زر بیکران نار و نارنج بود، که هر یک بهای یکی گنج بود. همه دانه نار یاقوت و دور، ز کافور نارنج ها کرده پور. طبقهای نقل از یقیق یمن، پر از موش کرده بلورین لگن. ز هر سو یکی باد بیزن زبر، فروهشته از پر طاووس نر. ز کافور شمامه ها ریخته،
تلی عود و آتش برامیخته، پر از دور و یاقوت هر جای جام، همه پخته می هر سوی از سیم خام. به هر گوشه جزعین یک آبگیر، گلاب آب و دو سنگ ریگش عبیر. ز سیم و ز زر مرغ و پیل و دده، به نیرنگ کرده روان بر رده. به نخچیرگاه به وقتی بهار، درو هم گلستان هم گلبار. هزار از بزرگان خسرو پرست، تکوک بلورین و بالوغ به دست. بوتان سرای میان بسته تنگ، به کف جام و از جام طاووس رنگ. همه سرو سیمین به زرین کمر، همه میگسار آهوی مشک سر. به شمشاد پوینده عنبر فروش، به یاقوت گوینده در خنده نوش. فروزان به مجمر یک عود خشک، پیشانان به باد آن دیگر گردی مشک. می زرد بود در بلورین ایاغ، چو در آبی پاک از نمایش چراغ. نواپیشگان برگرفتند رود، همه جام می داد جان را درود. بدین سان فریدون مه بیشتر، همه ساخت هر روز بزمی دیگر. همه یاد فغفور چین خواستی، به شادیش با جام برخاستی. ز هر توفه چندانش آورد پیش، که هم چین شدش خوار و هم گنجی خویش. از آن پس نریمانی ال را نواخت، ز بهرش بسی خسروی هدیه ساخت. صدش بدره بخشید دیناری گنج، ز هر دیبه رخت 55. 200 ریدک ترک با اسپ و ساز، پری چهره 30 خادمی دلنواز. ز شمشاد و ترگ و سپر بیشمار، ز خفتان و از درع و جوشن 1000. ز گستردنی بار 300 هیون، شیراع و ستاره 10 از گوناگون. ز گنج و همه گور و زابلستان، هم از بلخ تا بوم کابلستان. بدو داد پیوسته تا مرز سند، نبشته همین عهدها بر پرند. سزا هر کی را بود با او به هم، گوهر داد و بالا و زر و درم. دیگر هرچی بود اندر آن بزمگاه، ز خوبان و از فرش و از تخت و گاه. ببخشود یک سر به فغفور چین، یکی کرسی نغز دادش جزین. ز زر بر سرش کودک میگسار، به کف جامی از گوهر شاهوار. هر آنگه که شه دست بفراشتی، و آن جام می پیش او داشتی. چو خوردی به آواز گفتی که نوش، از او بیستدی باز بودی خموش. شیراعی که از پر سیمرغ بود، بدادش پر از گوهری نابسود. دیگر تاجی از گوهری شاهوار، که شب شمع با او نبودی بدکار. بدادش ز بیجاده تخت دیگر، ترازیده بر پوش شیر ز زر. که هر ساعت آن شیر جستی ز جای، زدی نروانگه نشستی ز پای. به کام اندر آتش دمیدی ز زور، شدی زو هوا پر بخاری بخور. 2 یاقوت دادش دیگر لعل رنگ، 120 مثقال هر یک به سنگ. 40 دور دیگر همه نابسود، که هر یک می از مایه باز بود. به مثقال 30 سرخ گوگرد پاک، به یک پاره چون اختر تابناک. دیگر هرچی از چین بود آورده چیز، سراسر بد و باز بخشید نیز. به درگاه او باز فغفور شاه، ببخشید یک یک همه بر سپاه. جزان افسرین گوهر شاهوار، دیگر آنچه در راهش آمد بکار. شهی گیتی از بحر گرشاس باز، بسی هدیه گوناگون کرد ساز. هم از طبل و منجوق و از تخت و زر، هم از پیل و بالا و تیغ و کمر. قبا و کلاهی گوهر بفت خویش، دیگر هدیه هر چیز
10 گنج بیش. همه بوم ماهان و جای مهان، هم از کهسیتان تا در اصفهان. بدو داد تا مرز قزوین ری، یکی عهد برنامش افکند پی. مهانی که بودند با او بچین، سزا هدیه ها داد نو همچونین. پاسخ نامه گرشاسپ از فریدون. نبیشت آنگه پاسخش باز و گفت، رسید آن سخنهای با مهر جفت. یکی نامه گویا چو فرخ سروش، که از دور معنی صدف کرده گوش. پیام آورش مژده را مایه بود، خرد را سخنهاش پیرایه بود. روانها شده از مژده شادی سریشت، به هر دلدر برکشاد از بهشت. تو را تا کشاده است دستی بلند، بود بیگمان پای دشمن ببند. تو شیری و تیغی توز الماسی ابر، روانباری ابرو اینانداری ببر. هوا نیست نه از گرد و توتی رفام، زمین نیست نه از پرده اسپد بگام. ز خون کف شیران به کف شیری توست، دل و رزم و کین جفت شمشیری توست. هنرها چونین از تو نبود شگفت، دلیری و رزم از تو باید گرفت. تو رنجی و من در خورم از جهان، همانا که تو دستی و من دهان. بیامد به مژده نریمان گرد، همه هرچی گفتی یکایک شمرد. اگر چند فغفور کژی گزید، ز ما راستکاری و خوبی سزید. بدو چون تو را نیکویی بود رای، به نیکی فرستادمش باز جای. چو آید بدو باز بیسپار چین، به چینش از روخ بخت بیزدای چین. برو با روسا و همه چین نخوست، نبیشت و ستد عهد از وی درست. به نزل و علف هر کی بودند شاه، بفرمود کایند پیشش براه. دو منزل شدش همراه و گشت باز، سپه راند فغفور با کام و ناز. به بزم و به خوان هم بدین رسم و پیش، همه زیست در ره چو در شهر خویش. بزرگان بدین مژده برخاستند، همه جین و جندان بیاراستند. زمین سر به سر دیبه چین گرفت، هوا از درم ریز پروین گرفت. همه هر سوی آذین دیبا زدند، ز شادی مرا بر ثریا زدند. همه خاک ره گیل شد از بس گلاب، ز گل گل دمید از زمین لعل ناب. صدف گشت هامون ز بس در نثار، شد از ناف ابر آهوی مشکبار. چنان بود ز بس گرد اسپی سپاه، که از بر ندیدند کس مهر ما. جهان پهلوان با بزرگان چین، پذیره شدش چند منزل زمین. چو فغفور بنهاد در کاخ پای، بیامد سری خادمان سرای. ز گرشاسپ آزادی آورد پیش، همان نیز خاتون از اندازه بیش. که بر ما ز تو مهر به داشته است، پسی پرده بیگانه نگذاشته است. ز دروای ما هرچی بایست نیز، همه داد خرم ز هر گونه چیز. از این مژده فغفور شادی گرفت، چون این کار از او گفت نبود شگفت. کند هر کسان کاید از گوهرش، که هر شاخ چون تخمش آرد برش. دیگر روز شبگیر با فرهی، چو بنشست برگاه شاهنشهی. بزرگان چین سر برافراختند، بری شاهی چین آمدن ساختند. سلب هرچی بود شان کبود و سیاه، فکندند یک سر ز شادی شاه. چنان پادشاهی برو راست شد، که گاهش بر از مه همی خواست شد. نخست از همه کس که بود نامدار، جهان پهلوان بود پیشش نثار. خراجی که در چین
زی هر سو فراز، ستد بود بدو نیز بسپرد باز. بدو داد باز آن همه شاه چین، بس هدیه بخشید نیزش جز این. از آن پس به نزدیک شاهی کیان، یکی نامه فرمود بر پرنیان. گهی رفتنم با مهمان سپاه، برون رفت پیشش دو منزل براه. ورا کرد بدرود و برگشت شاد، جهان پهلوان سر سوی ره نهاد. خواهش نریمان از شاه فریدون و زن خواستن او. و از آن سو نریمان چو یک مه بود، به درگاه شه رفت شبگیر زود. کمر بسته راه و بر سر کلاه، ز بهر شدن خواست فرمان شاه. دیگر گفت که از چین و چو برخاستم، بر شهریار آمدن خواستم. مرا عمی من پهلوان داد پند، که چون باز خانه رسی بگزند. یکی جفت شایسته کن در خورد، بپیوند از او در جهان گوهرت. که خواهد نژاد بزرگ از تو خواست، که نیکی بدارد به شمشیر راست. درخت ز تخم تو سر برکشد، که بر آسمان شاخی او سر کشد. همه پهلوانانش باشند بار، دلیران رزم و بزرگان بار. کنون شهریار آشکار و نهفت، شناسد که نگذیرد از روی جفت. به گیتی خداوند از آن شد پدید، که هر چیز را جفت پاک آفرید. جهان از دو حرف آمد از نخست، سخن کم ز دو حرف ناید درست. خط ناورد خامه به دو سر، چو مرغ نگیرد هوا به دو پر. یگانه گوهر گرچه زیبا بود، نکوتر چو جفتش همتا بود. بزرگ است در بلخی بامی سر است، مرا نیز در تخمه هم گوهر است. جز از دخت او نیست زیبایی من، بدو شاه روشن کند رای من. مگر بنده زو دهد کردگار، که اندر رکیب شه آید بکار. نوند همانگاه شه برنشاند، به سوی شه بلخ او را بخواند. بسی مژده داد از بلند اخترش، سخن راند باز آنگه از دخترش. مرو را ز بهر نریمان بخواست، همه دست پیمان او کرد راست. ز گنجش بسی هدیه بخشید و چیز، همه بلخی بامی بدو داد نیز. فرستادش آنگه سوی بلخ باز، که رو کار دختر بجو و بساز. سوی سیستان شد نریمانی گرد، برو شه بسی هدیه ها برشمرد. که شادان شو جفت خود را ببین، سوی سیستان آرو آنجا نشین. که آن شه که بر شهر کابل سر است، ز خویشان ضحاک بدگوهر است. بدیل دشمنی جو و بدخواهی ماست، که زهریمنی تخمه اژدهاست. بدان مرز هر سو نگهدار باش، از آن دشمنی بد تو بیدار باش. نریمان به دامادواری چو باد، سوی سیستان رفت پیروز و شاد. به آوردن جفت کس رفت زود، فرستا چیزی که شایسته بود. شه بلخ چندان برافشاند گنج، که ماند از کشیدن جهان برنج. چی از فرش و آلت، چی از سیم و زر، چی از دور و دیبا و سنگی گوهر. ایماری بیاراست با مهد شست، کنیزک 200 جام و مجمر به دست. به جام اندرون دور از اندازه بیش، ز مجمر همه عود سوزان ز پیش. دیگر 400 ریدک دلنواز، 40 خادم ترک شمع طراز. جهان پر ز خوبان و چون ماه کرد، چون این هدیه با دوخت همراه کرد. زمین از گرانی ببود سرگرای،
که بیچاره گشت از پی چار پای. ز بلخ آنچنان بار در بار بود که تا سیستان ره چو دیوار بود. نریمان پذیره شد آراسته، جهان گشت سوری سران خواسته. ببارید تند ابر شادی زبر، دل شادمان از بر آمد بدر. در آیین دیبا زده کوی و بام، فروزان به هر سو تل عود خام. چنان درفشان بود و عنبرفشان، که درویش زد بود به دامن کشان. همه راه آذین و گنبد زده، به هر گنبد گلفشانان رده. به پرواز مرغان برانگیخته، ز هر یک دیگر شرعه آویخته. ز دیبا در و دشت طاووس رنگ، دمی نای هر جا و آوایی چنگ. بزرگان همه را با طبل و بوق، فشانان به تشت آبی مشک و خلوق. نظاره دد از کوه و مرغ از هوا، گهین لحو سازنده گه آن نوا. هم از راه در شاه با ماهی خویش، در ایوان نشستند برگاهی خویش. ز مشک و گوهر تاج بود شاه را، ز یاقوت و دور افسر ماه را. به هم هفته شاد بگذاشتند، بر از کام و آران برداشتند. سرشتی خرد چون از ابر هنر، صدف یافت آن دور چون مایور. گران مایه مهری جهان کردگار، گرفت از نگین خدای نگار. تنی ماه چهره گرانی گرفت، روانزاد سروش نوانی گرفت. گلش هر زمان گشت بیرنگ تر، همان بار دورش گران سنگ تر. چو بود گاهی زادنش بیمار گشت، برو اندوهی بار بسیار گشت. چنان سخت شد کاری زادن بروی، کزو زندگی خواست برتافت روی. به مشکوی مشکین بتانی سرای، همه سر پر از خاک زاری فزای. پزشکی بود از فیلسوفان هند، که گر شاسپ آورده بودش ز سیند. بیا راست هر داروی از بیش و کم، بدو داد با تخم کتان به هم. همانگه شد آسان بر آن ماه رنج، پدید آمدش دوری گویا ز گنج. جدا گشت تیغ شهی از نیام، برون شد خور از میغ تاریک فام. چراغ بدو خود ز خوبی و فر، برافروخت از خود چراغ دیگر. شنونده های گرامی، شما خوانش بدیعی را از روی داستان های گرشاسب‌نامه اسدی توسی در قرائت هنرپیشه شاهمراد ایوبов از رادیوی فرهنگ شنیدید. کارگردان جولان قابلزاده، محرر لطفالله عزیز، مشاور عابد سیدزاده. پایان گفتار 32